أينما كنا أينما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از گناهان کبیره این ترک نماز می باشد، یا اینکه تأخیر نماز از وقتش می باشد. الله در قرآن می گوید فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف یلقون غیا. الله میگوید پس از پیامبرها و پس از صالحین گروهی آمدند که اضاعوا الصلاة، نماز را ترک کردند و پیروی شهوت های خود کردند. آنها روبرو میشوند، پرتاب کرده میشوند به آتش جهنم. غیه میگویند. غیه یکی از نام های جهنم میباشد. وقتی که از تفسیر این آیت سعید ابن مسیب را پرسیدند، گفتند این اضاعوا الصلاة هو ان لا يصلي الظهر حتى یأتی العصر. نماز پیشین را نمیخواند مگرم که در وقت عصر. عصر را در شام میخواند. این اضاعت نماز، بیکار کردن، بی اهمیتی کردن به نماز میباشد. گناهی کبیره میشود. و اینچنین در آیت قرآن آمده است که ما میخونیم که فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. الله میگوید که وای بر حال نمازگزاران، همان نمازگزارانی که به نمازشان سهلنگاری میکنند. در تفسیرش آمده است که سعد ابن ابی وقاص میگویند که من پیامبر را پرسیدم که پیامبر میگفتند این تأخیر نماز می باشد، نماز را در وقتش نخواندن. الله به وادی از جهنم تهدید کرده است. ویل وادی است در جهنم. چرک فساد دوزخیان به شخصی که نماز را تأخیر میکند، دیر میخواند، به او میریزد، او مینوشد چرک فساد را. برای همین باید مسلمان وقتی که نماز میخواند 5 وقت نمازش رو در وقتش بخواند و در جماعت بخواند. نیز در آیت آمده است که الله میگوید یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله. الله میگوید ای کسانی که ایمان آورده اید، شما را مشغول نسازد مال و اموالتان از ذکر الله. ذکر الله را مفسران گفتند که این نماز 5گانه می باشد. نباید انسان نماز 5گانه را تأخیر بکند یا که ترک بکند. مال و اموالش و فرزندانش سبب نشود که نمازش را ترک بکند. الله دوزخیان را میپرسد، جهنمیان را میپرسد، میگوید ما سلککم فی سقر. ای دوزخیان برای چی شمایان به جهنم وارد گشتید؟ دوزخیان میگویند قالوا لم نکن من المصلین، مایان از نمازگزاران نبودیم. ببینید حضرت عمر رضی الله عنه وقتی که در نماز امام بودند، ابو لؤلؤ مجوسی به خنجر چند ضربه زد، در حالی که خون و شیری که خورده بودند سیلان میزد، نمازشان را با این جراحت خوانده بودند. نباید ما وقتی که اذان گفت همان وقت نمازمان را بخوانیم. ترک کردن نماز یکی از گناهان کبیره می باشد. پیامبر میگویند که هر کسی که نماز عصرش ترک شد عمدن عملش محو می شود. من فاتته الصلاة العصر حبط عمله. و اینچنین در دیگر حدیث آمده است پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند هر کسی که نماز 5گانه را ترک می کند، الله ذمه‌اش را، حمایه‌اش را از او میگیرد. بریئت منه ذمة الله عز وجل. برای همین برادران گرامی، دوستان گرامی، باید ما نمازمان را تأخیر نکنیم از وقتش. وقتی که الله ما را انتظاری میکشد در 5 وقت نماز، الله به ما انتظار است که بنده هم بیاید و مناجات بکند تا که حاجت های او را ببرارم. اما بنده
این نوعید رو خلاف میکند. در حقیقت الله در دیگر حدیث ها آمده است که هر کسی که نمازش رو قصدن ترک میکند، الله در روز قیامت به او به خشم معامله میکند، روبرو میشود. این بود کمی درباره گناه کبیره، ترک کردن نماز یا تأخیر کردن نماز از وقتش می باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.